تو این سوال یه سطح مقطع داده شده و صورت سوال میگه اگر که این سطح مقطع تحت نیروی 150 کیلونیوتن به صورت عمودی باشه، مقدار تنش رو توی نقاط A و B، تنش برشی رو محاسبه کنیم. خب میدونیم که بایستی از رابطه تاو برابر با VQ تقسیم بر IT استفاده بکنیم. به همین خاطر اول میریم I یا مومان اینرسی سطح رو پیدا میکنیم که بعد فقط جایگذاری بکنیم توی رابطمون. خب اگر I رو بخوایم حساب بکنیم، مومان اینرسی سطح I میشه، بایستی مومان اینرسی رو حول این سطح مقطع این خط حساب بکنیم، میشه 1/12 عرض کل که هست 150، ارتفاع هم هست 80 به توان 3، منهای سطح داخلی رو ازش کم میکنیم، منهای 1/12. خب میشه 150 منهای 2 تا 12 تا، 150 منهای 2 تا 12 عرض قسمت داخلی میشه 126، 1/12 126. ضرب در ارتفاع میشه 80 منهای 2 تا 6 تا، 2 تا 6 میلیمتر از 80 تا کم کنیم میشه 68. ضرب در 68 به توان 3. کل این عبارت رو ضرب در 10 به توان منهای 12 میکنم برای اینکه تبدیل بشه به متر به توان 4. مقدار مومان اینرسی میشه 3.1 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 4. خب برای A و B، نقاط A و B که میخوایم تنش رو توش حساب کنیم، برم کیو هاش رو هم حساب کنم. میدونم که جریان برش از نقطه وسط شروع میشه چون به صورت بارگذاری عمودی رو به پایین هست، پس جریان از این سمت شروع میشه. اگر من بخوام برای A کیو رو حساب کنم به صورت برش افقی میزنم و اگر بخوام برای B حساب کنم به این شکل این مقطع رو جدا میکنم. قسمت ابتدایی این مقطع تنشش 0 هست و از B هم میگذره. خب پس من می نویسم برای A Q برای A می شود. خب برای A Q میشه یه مساحت این بالا داریم و 2 تا مساحت هم اینجا. Q مقدارش میشه A ضرب در Y بار، پس مقدار Q رو که هست A ضرب در Y بار برای قسمت A می نویسم. خب یه مساحت این بالا داریم، مقدار مساحتش هست 150 ضرب در ارتفاعش هم 6 ضرب در فاصله مرکز سطحش رو تا پایین میخوام حساب کنم. کل این ارتفاع هست 40 تا و اگر این عرض 6 میلیمتر باشه 3 میلیمتر ازش کم کنیم میشه 37 میلیمتر. پس 150 ضرب در 6 ضرب در 37 میلیمتر به اضافه 2 تا. چرا 2 تا؟ به خاطر اینکه این طرف و این طرف 2 تا چیز دارم، 2 تا سطح مقطع مستطیلی دارم. خب 2 تا چقدر؟ 2 تا این سطح مقطع مستطیلی. این سطح مقطع مستطیلی چقدر هست؟ ارتفاعش 40 تا کل هست، منهای 6 اگر بکنیم میشه 34 تا ارتفاعش. پس ضرب 2 تا 34 ضرب در 12 هم عرضش هست، ضرب در وای بار. وای بار هم خب نصف 34 تا میشه 17 تا. 17. کل این عبارت رو یکی هم این طرف داشتیم دیگه، به همین خاطر 2 گذاشتم اینجا. کل این عبارت رو ضرب در 10 به توان منهای 9 میکنم برای اینکه تبدیل بشه به واحد متر. مقدار کیوی A میشه 4/72 ضرب در 10 به توان منهای 5 با واحد متر به توان 3. خب کیوی B رو حساب کنیم. برای کیوی B خب مساحتی که داریم این مساحت رو بایستی حساب کنیم. کل این عرض بوده 150 تا، 12 تا ازش کم بکنیم میشه کلش 150 تا، نصفش میشه 75 تا. اول نصفش بکنیم، نصفش میشه 75 تا و 12 تا از 75 تا کم بکنم میشه 63 تا. پس 63 تا طول مستطیلش هست، ضرب در عرضش هم که 6 اینچ هست، 6 میلیمتر هست، ضرب در 6 ضرب در فاصله مرکزش تا پایین. خب اگر کل بوده 80 نصفش میشه 40 و نصفش میشه 40 و 3 میلیمتر بایستی ازش کم کنیم میشه 37. ضرب در 37 ضرب در 10 به توان منهای 9 هم میکنم برای اینکه تبدیل بشه به
متر به توان 3. کیوی بی میشه 1.4 ضرب در 10 به توان منهای 5 واحد متر به توان 3. خب حالا میتونم برم و مقدار تنش رو محاسبه کنم. تau برای آ، نقطه آ هست نیرو که هست 150 کیلو نیوتن. این نیرو. کیوی آ رو داریم 4.72 10 به توان منهای 5. مومان اینرسی رو داریم 3.1 10 به توان منهای 6 و برای آ ضخامت یه 12 تا این طرف داریم، یه 12 تا هم این طرف، 24 ضرب در 10 به توان منهای 3. تنش می شود 95.16 مگا پاسکال. و برای بی نیرو هست 150 کیلو نیوتن ضرب در کیوی بی رو داریم 1.4 10 به توان منهای 5. مومان اینرسی رو داریم 3.1 10 به توان منهای 6 و ضخامت قسمت بی هم فقط یه برش اینجا داریم چون توی محل ابتدا تنش 0 هست. ضخامت هم 6 میلیمتر هست. 6 ضرب در 10 به توان منهای 3. تنش توی بی میشه 112.9 مگا پاسکال.